ببینید خیلی ها، من وقتی که درباره عقاید خودم صحبت میکنم، عقایدی رو که میخوام تبلیغ بکنم، اسمش هم من بهش میگم Enlightenment Values، ترجمهش به فارسی میشه عقاید عصر روشننگری. خب که از یه سری متفکرانی از قرن 17 و 18 تو اروپای غربی به خصوص انگلستان و فرانسه یه سری عقایدی در اومد که قبلش هم بوده این عقاید، ولی اون موقع خیلی دیگه این عقاید پیشرفته تر شد و رشد پیدا کرد و خیلی رواج پیدا کرد و این باعث شد که یه کشوری که این این اصول رو، این عقاید رو پایه قانوناشون، پایه اصولشون، پایه ارزش‌های کشورشون کردن، اون کشور رو از بقیه کشور جهان به شدت سریع‌تر رشد بکنن و رفاه و اقتصاد و امنیت بهتری برای شهرونداشون بیارن. خب این عقاید هم خیلی مون می‌شناسیم، دموکراسی، سکولاریسم، آزادی بیان، نقش دولت برای اینکه برای مردم باشه، این چیزا رو، این اصول و این ارزش‌ها هست. ما این ارزش‌ها رو تبلیغ می‌کنیم. تهمتی که روشنگری، میگین روشنگری، روشنگری اشتباه هارمون جان. روشنگری، من میگم روشنگری اینو، روشنگری، خیلی خوب. خیلی خوب، روشنگری، مرسی. من ترجمهش رو تو لایف چت دیدم، من میگفتم روشن فکری، بعد تو لایف چت یکی به من گفت نگو روشن فکری، بگو روشن گری. من فکر کنم شاید اشتباه خوندم. خب ترجمهش رو، ممنون که ترجمهش رو به من گفتید، روشن گری، روشن خیلی عصر روشن گری میشه Enlightenment Values. ببینید انگلیسیش من اینا رو همه رو بهتر میدونم. اینکه این عقایدم کاربردش بیشتر هست توی زمان ما، اینا دیگه اثبات شده. خب یعنی اینا رو ما بدون سند اینا حرف نمیزنیم، شما خودتون برین که بریم ببینین که سندش چی هست. کتابی که من همیشه توصیه کردم این کتابه، استیون، کتاب Enlightenment Now با نویسندش هم از استیون پیکر. خب این Enlightenment همون میشه چی؟ این ترجمهش روشنگری. مرسی امک، ترجمه خوب درست شما گفتی. خب و بحث اینه که کسای، حالا جواب من چه سوالی رو من میخوام، چه موضوعی رو من میخوام جوابش بدم، چیزی که به من گفته میشه خیلی توی لایف چت اینه که من غربگرا هستم، درسته؟ من میگن که تو همه چیزایی که آرمین دوست داره از این کشور غربی میاد. یعنی مثلا آرمین مثلا از کشور خودش مثلا زده شده، ارزش‌ها، اصول و فرهنگی که از ایران میاد و دوست نداره و همه چی رو فقط نگاه میکنه که ببینه از کشور دیگه، انگار مثلا هرچی از جاهای دیگه میاد حتما باید بهتر باشه. خب مخصوصا که این عقاید وقتی که تو اروپا و آمریکای شمالی بود که خیلی رواج پیدا کرد، چون اونجا بوده میگن که برای اینی که شما از اون خوشتون میاد، شما یه حسادتی میکنین به کسایی که کشورش مثلا به نظر پیشرفته تر اینا میاد و برای همین میخواین همه چی رو برین از اون اصلا کپی کنید، درسته؟ یعنی بیگانه پرست میهم چه حالتی. یه چیزی هم که به من میگن مثلا تو لایف چت گفته میشه اینه که دیگه چی؟ آها، که مثلا ببین آره آرمین، دموکراسی و آزادی و بیان و این چیزا خوبه، ولی دیگه تو خیلی شورش در آوردی. یعنی تو، یه چیزی که به من گفته میشه میگن تو لیبرال افراطی هستی. خب یعنی تو میخوای بری ما مثلا این کسایی هستیم تو ایران که آره ما دموکراسی، سکولاریسم، آزادی بیان میخوایم، ولی نه این که مثلا دیگه همه چیز دیگه رو بذاریم کنار. تو مثلا انگار مثلا زد فرهنگ ایرانی هستی، زد زبان ایرانی هستی، زد هویت ایرانی هستی. من نمیدونم اینا رو از کجا میگن این حرفا رو، ولی خب
میگه من میخواستم فقط برای یه چیزی کوتاه به شما بگم که مخصوصا که مثلا بعضی کلمه ها رو فارسی رو نمیدونن، اینا میگن که نگاه کن اصلا فارسی کلمه فارسی، یعنی کسی که برمیخوره به بعضیا به خاطر اینکه من مثلا میام میگم که خب تاریخ ایران مهمه ولی تاریخ کشور دیگه هم مهمه، فرهنگ ایران خوبه ولی خب مثلا فرهنگ کشور دیگه هم خب خیلی جالبه، یعنی نه حالا فرهنگ خوب نیست مثلا، نمیگم خوبه، میگم دونستنش یاد گرفتن دربارش مفیده. خب هویت هم که من خیلی اعتقاد ندارم حالا که هویت بر اساس فرهنگ و تاریخ و مذهب و این چیزا باشه، خب من خیلی فردگرا هستم، برای من هویت و هویت ملی، هویت فرهنگی، هویت دینی، هویت نژادی، اینا همش استفاده برای جمع‌گراییه. خب اصلا کلمه هویت برای جمع‌گراییه در برابر فردگرایی. خب اینا رو من اعتقاد ندارم. بعد کسی که مثلا بعضی موقع یه سری کلمه های فارسی رو نمیدونه، مثلا به نظر میرسه که انگلیسیش بهتر از فارسیشه، همچین کسی هم بخواد بیاد نقد بکنه که مثلا من بگم، بیاد بگه که تاریخ ایران خب، حالا تاریخ مثلا هند باستان هم خب خوبه، تاریخ یونان باستان هم یاد بگیریم که خوبه. خب یه کسی که مثلا تسلط کامل به زبان فارسی نداره مثلا من، بیاد یه همچین حرف بزنه، خب بعضی بهش برمیخوره، میگن تو اصلا کی هستی که بیای همچین حرفا رو بزنی؟ خب تو اصلا خودت به خاطر اینکه فرهنگ ایران رو یادت رفته، جدا شدی از ایران، جدا بودی، رفتی یه چیز دیگه دیدی خوشت اومده، حالا میخوای بزنی تو سر چیزی که مثلا دیگه نداری، شان که کمتر میشناسی، شان که ازش جدا شدی. خب برای همچین حرفای خب خیلی جالبه. برای که من مثلا نمیگم که مثلا ندونستن زبان فارسی، تسلط نداشتن کامل چیز خوبیه، من خودم دارم میگم بیشتر کاش بهتر بودم که بعد بهتر میتونستم یه سری کلی چیزا هست که من میخوام بیشتر دربارش صحبت کنم، اگه این کلمه ها رو میشناختم خیلی راحت تر میتونستم اینا رو به شما نشون بدم. خب الان دارم تمرین میکنم که فارسی رو دوباره، من البته ادبیاتم خیلی خوب بود، من تو کنکور ادبیاتم یعنی رتبه‌ام خوب بود، نمره های ادبیات فارسی هم زیاد بود، یعنی خب برای همین فکر کنم آروم آروم بتونم برش گردونم. خب چیزی که من میخوام بگم اینه که ببینیم، من بر اساس تعصب هیچ کدوم از این عقیده ها رو، البته تانچی که بتونم، بالاخره همه تعصب یه مقدار دارن، خب ولی من سعی میکنم تا اونجایی که میشه بر اساس تعصب از هیچ عقیده ای دفاع نکنم، یعنی تو سر هیچ عقیده ای بر اساس تعصب و اینا، بر اساس که چه چیزی رو احساس خوبی به من میده یا احساس بدی میده، یا اینکه چه چیزی خاطره خوبی ازش دارم، یا اینکه چه چیزی به من احساس تعلق میکنه به یه گروهی، یه همدستگی، بر این اساس من هیچ عقیده رو تبلیغ یا دفاع نمیکنم. خب من فقط بر اساس تنها معیار من چیزی که من بهش میگم، ما بهش گفته میشه یوتیلیتی. خب حالا کسی که تو الان تو لایف چت هستین بگین که این ترجمهش فکر کنم سودمندیه، درسته؟ یا فایده، چون من دلم میخواست یه ترجمه خوبی برای یوتیلیتی داشته باشیم، ولی که یوتیلیتی، همه معیار من بر اساس یوتیلیتیه. خب الان کی بود تو لایف چت داشت فارسی منو درست میکرد؟ الان هستی؟ ای مگ، آیا سودمندی ترجمه خوبیه برای یوتیلیتی؟ ببینید اینکه منبع یک عقیده یا یک ارزش یا یک اصولی از کجا هست خیلی بی ربطه به نظر من. میخواد از یوگندا باشه، میخواد از فرانسه باشه، میخواد از اندونزی باشه، میخواد از مکزیک باشه، میخواد از آرژانتین باشه، میخواد از ایران باشه، میخواد از مغولستان باشه، اینش اصلا نباید مطرح باشه که آیا یک عقیده ارزش داره یا ارزش نداره. برای میگه اشل میگه همون سودمندی فکر کنم بهترینش باشه. خب پس سودمندی ترجمه خوبیه. خب پس سودمندی، خب ما باید بیایم بررسی کنیم که چه عقایدی و چه ارزشایی و چه اصولی سودمندی بیشتری داره، منبعش مهم نیست. خب
اتفاقا یه چیزی هم به شما بگم، من که این همه از عقاید عصر روشنگری، درسته، روشنگری دفاع میکنم، از Enlightenment Values دفاع میکنم، یه چیزی به شما بگم، دلیل دفاع از این عقاید با دلیلی که متفکرین عصر روشنگری آوردن کاملا فرق داره. یه چیزی دیگه هم میگم، خیلی از دلایلی که فیلسوف های اصل روشنگری برای دفاع از این عقایدی که ما الان ازشون دفاع میکنیم بوردن مزخرف و خرافات بود. خب یعنی کسایی که این عقاید رو پاپیلر کردن خودشون دلیلی که برایش بوردن دلیلای خوبی نبود. خب من الان دارم چیزی بود، این چیزی که من همیشه توی برنامه انگلیسی منم میگم، یعنی شما میگین که مثلا آرمین داره از اینا دفاع میکنه برای اینکه اینا مثلا برای اینکه غربگرای اینا مثلا اروپای غربی هست. ببینید شما اگه بریم کار این اشخاص رو بخونید میبینین که فلسفهی که اون موقع رواج داشت متافیزیکی بود. خب یعنی پایه متافیزیکی داشت، یعنی نتیجه هاش بالاخره به یه جای درستی رسیده. خب ولی برای توجیه اینکه این عقاید این اصول چرا کاربرد داره، چرا باید این عقاید رو، یعنی مثلا میومدن میگفتن که از کجا شروع میکردن اینا، میومدن قبل از اینکه اصلا به این نتیجه برسن که آزادی خوبه، سکولاریسم خوبه، اکاونتبیلیتی، مسئولیت پذیری، مسئول accountability government فکر کنم میشه مسئولیت پذیری دولت. ببینید بهتر دارم میشم درسته کلمه پیدا کردم، مسئولیت پذیری یک حکومت. خب اینا از اصولی هست. خب آزادی بیان، همه این چیزا، اینا میگم دلیلشون چی بود قبل از اینکه به این نتیجه برسن؟ میومدن اصلا میگفتن که منبع حقیقت چیه. خب یه آنتولوژی داشتن، یه اپیستمولوژی داشتن، میومدن جهان رو اصلا تعریف کنن قبل از اینکه به این نتیجه برسن، بینن حقیقت رو اصلا بیان تعریف بکنن بر اساس تعریفشون از خدا و طبیعت و از اینکه روان چیه، فکر چیه، همه چی چیه، بعدن میرسن به اینکه حالا چرا ما باید آزادی داشته باشیم. خب و خیلی از نتیجه‌هاشون مثلا شبیه این بود که مثلا اصلا خدا به ما اصلا خدا یا طبیعت یا متافیزیک جهان جوری طراحی شده که ما اصلا آزادی حقمونه، مثلا این حقمونه، اون حقمونه، انگار مثلا یک جا توی طبیعت نوشته شده که مثلا انسان، اصلا انسان چیز مهمیه تو طبیعت و انسان به طور طبیعی حق آزادی داره یا حق مثلا فلان داره، اینو داره، اونو داره، میدونی ازم چیه؟ یه جوری انگار توی طبیعت جهان این تعریف شده که ما باید این چیزها رو داشته باشیم، یا نقش دولت تو طبیعت جهان تعریف شده که مثلا نقش حکومت باید چی باشه. اینا چرت و پرته. خب ما از این حرفا گذشتیم، ما دیگه نمیتونیم اون راهو دنبال کنیم که به همین نتیجه ها برسیم. ما الان یک دنیای رسیدیم که ماورای حرفای متافیزیکیه، ماورای استفاده از بحث خدا یا حقیقت طبیعت به طور متافیزیکی برای بهونه کردن برای آزادیمونه. خب یعنی با اینکه من میام میگم که خب این کشور رو به نتیجه درستی رسید، این به نتیجه درستی رسیدن، ما از همون راه نمیتونیم به این نتیجه ها برسیم، از اون زمان گذشته. یعنی من دارم به عبارت دیگه میگم بر اساس استانداردی که تفکر امروزی، تفکر نوین داره، متفکرین و فلسفه و فیلسوفای اصل روشنگری عقب افتادن طرز فکرشون به طرز فکر به فکر نسبت به فکر نوین. خب ما نمیتونیم از همون روش استفاده کنیم، ما میخوایم به همون نتیجه برسیم ولی از یه راه دیگه. خب ما پایه متافیزیکی برای نتایجمون نداریم. حالا چی هست پایه ما؟ چیه اگه پایه ما متافیزیکی نیست؟ پایه ما چیه؟ اسمش پرگماتیک است. پرگماتیزم به اینو من همیشه گفتن شاید زر سخت. پرگماتیزم فارسی چی میشه؟ فارسی ترجمه خوب برای چی میشه؟
نه این که شما میگین کارایی ترجمه همین چیزیه که من الان دارم میگم، ترجمه پرگماتیک، روش پرگماتیکی همون میشه کارایی. خب ببینید یوتیلیتی خب که میشه سودمندی هدفمونه، پرگماتیکی روشمونه. خب اینا این دوتا آیا بگیم کارایی یا بگیم کاربرد شناسی، کار عملگر ها عملگرایی آرمین جان، عملگرایی خیلی خوب، عملگرایی. خب من فکر کنم کاربرد شناسی بهتر باشه، ترجمه بهتر باشه، نه خیلی خوب میگیم عملگرایی. خب ما میایم، ما هدفمون افزایش یوتیلیتی تو جامعه است. خب ببین یوتیلیتی وقتی ما میگیم مثلا سودمندگرایی یا فایده گرایی، فایده منظورمون چیه؟ یعنی ما میخوایم هدفمون اینه که رفاه، راحتی، هر چیزی که باعث خوشحالی و لذت از زندگی و احساس مفیدی، احساس امنیت، هر چیزی که باعث میشه یک زندگی انسان بهتر بشه، اینا رو ما فایده دار میدونیم، سودمند میدونیم و میخوایم اینا بیشتر بشه. و هر چیزی باعث زجر و بدبختی و فقر و بیماری و عدم امنیت و اینا میشه، اینا رو میخوایم کمتر کنیم. این میشه چی؟ این بهش میگن فایده گرایی یا یوتیلیتریانیسم. خب ما هدفمون اینه. خب برای اینکه به این هدف برسیم از چه روشی استفاده میکنیم که ببینیم چی درست یا چی درست نیست؟ ما پرگماتیک هستیم اون موقع، یعنی میایم نگاه میکنیم ببینیم چه چیزی کاربرد بیشتری داره که ما رو به این برسونه. خب یعنی منظورم چیه؟ منظور من اینه که ما آزادی میخوایم، مثلا آزادی بیان میخوایم. چرا آزادی بیان میخوایم؟ ما آزادی بیان نمیخوایم برای اینکه تو طبیعت یک جوری ما تعریف شدیم که بر اساس قوانین طبیعی حق ماست که ما باید آزادی داشته باشیم. نه اینا چرت و پرت. خب اینا همون نحوه صحبت کردن فیلسوفای اصل روشنگری بود. ما چرا آزادی میخوایم؟ ما آزادی نمیخوایم برای اینکه خدا برامون تعیین کرده که هر حکومتی باید به یعنی یک حق هر انسان هست که آزاد باشه و خدا اصلا یک حکومت رو اینجوری برای این به وجود آورده که به انسان‌ها حق آزادی، از این چرت و پرتا نه. ما آزادی می‌خوایم برای اینکه آزادی کاربرد داره برای افزایش یوتیلیتی یا برای افزایش فایده توی زندگی انسان‌ها. به عبارت دیگه ما آزادی می‌خوایم برای اینکه جامعه آزاد جامعه بهتریه. به همین راحتی. خب از کجا میدونیم بهتره؟ برای اینکه دیدیم، سند داره، آمار داریم. جامعه هایی که آزادی بیان دارن، جامعه هایی که دموکراسی دارن، جامعه هایی که سکولاریسم دارن، جامعه هایی که حکومتش مسئولیت پذیر هست، جواب ده هست به مردمش، نماینده مردمش هست، قابل تغییر هست اگه مردم راضی نباشن. خب اینا رو ما دیدیم، اینها باعث زندگی بهتر برای مردم اون جامعه خواهد بود. خب هدف ما زندگی بهتر برای مردمه، روش ما اینه که بیایم کاربرد شناسی کنیم که ببینیم چه چیزی ما رو به اون هدف ها بیشتر میرسونه. ما برای این اون اصول رو میخواییم. خب پس چیزی که من می‌خواستم بگم اینه که اینکه مثلا خیلی فکر می‌کنن که مثلا من این مثلا والتر و جان لاک و روسو و اینا رو، کانت و هگل، اونا که بدترن از همشون، اینا رو مثلا ما خدا کردیم یا پیغمبر کردیم، اینکه فکر می‌کنیم اینا مثلا
یه آدمایی بودن که مثلا به شکل نابغه بودن که اصلا قابل نقد نیستن و اینجور چیزا. مثلا فکر میکنی که مثلا والتر مثلا میدونی والتر مثلا کسی بود که اصلا به شدت نجات پرز نجات ستیز بود علیه یهودی ها، به شدت ضد زن بود، به شدت ضد بی خدایی بود. و والتر مهمترین فیلسوف اصل روشنگریه. یعنی ما کسی که اینقدر فلسفه های اصل روشنگری رو داریم تبلیغ میکنیم، سرشون کی بود؟ سرشون همون والتری بود که علیه تمام عقاید ما بود. یعنی ما جمهوری بی خدایان داریم کسی رو سلبریت میکنیم، یا کسی رو داریم عقاید مثلا کسی رو داریم تشویق میکنیم که اصلا علیه ما بود. خب اصلا اینجوری نیست که مثلا خیلی جالبه، برای اینکه خیلی ها مثلا فکر میکنن که مثلا من به عنوان یوتیلیتریان یا کسی که سودمند، گفتیم چی ترجمهش، سودمندگرا بگیم، یوتیلیتریانیسم، سودمندگرایی. خب من به عنوان یک یوتیلیتریانیست که سودمندگرا حساب میشه، خب کی معروف ترین میشناسین معروف ترین کس تو سودمندگرایی کی بود؟ جان استوارت میل، درسته؟ که اتفاقا من اسم اینم گذاشتم جان استوارت میل. خب منفعتگرا چقدر ترجمه خوبی، منفعتگرا، مرسی. من یه لینک هم میذارم اگه کسی خواست بیاد بالا صحبت بکنه. من ترجمه های شما رو خیلی دارم بخواد فارسیم بهتر میشه، من که کسایی که تو لایف چت هستن ترجمه های خوبی به من هی میدن از کلمه هایی که بنده میدن. منفعتگرا، من اینو بنویسم یه جا. دقیقاً استوارت میل. خب جان استوارت میل رو مثلا من یه کسی هست، پس جان استوارت میل رو باید بشه مثلا پیغمبر من دیگه. خب خیلی جالبه چون من تو قسمت های انگلیسی اگه نگاه کنیم با مسلمان هایی که حرف میزنیم، چون خودشون طرز فکرشون مثلا به اینه که مثلا خب اسلام از کجا میاد؟ اسلام از محمد میاد. خب محمد برای اینا معصوم، بهترین انسان تو کل تاریخ، برای همین فکر میکنن. آها آریا آمده بالا. برای همه اینا فکر میکنن که طرز فکر ما بر اساس این باید باشه که مثلا این آدمایی رو که ما این عقاید ازشون گرفتیم حتما پس برای ما اینا هیچ مشکلی ندارن، در صورتی که اینجوری نیست. جان استوارت میل خودش مثلا یه مشکلی که داشت عقایدش این بود که یک سایکولوژیست بود. خب یعنی فکر میکنه که همه، حالا اون یه بحث جدای خودش میشه. خب ولی خب ما مشکل داریم به همه اینا. کمالگرا، اینو نمیدونم چی میشه. خیلی خوب، من فکر کنم خوب توضیح دادم دیگه. من دارم به عبارت دیگه آخر حرف من این بود که این حرف چرت و پرته که به من میگن که آرمین تو همه چیزای خارجی رو دوست داری، غربگرایی. من عقاید از هر جا بیاد فرقی نداره، میتونه از خود ایران بیاد، از خارج از ایران بیاد، اگه کاربرد مثبتی داشته باشه ما دوست داریم تبلیغش میکنیم، اگه کاربرد منفی داشته باشه علیهش صحبت میکنیم مثل اسلام. اگه کاربرد مثبت داشته باشه بعضی از موقع ها، منفی باشه بعضی از موقع ها، بهش میام صحبت میکنیم که تو چه کانتکستی یک سری عقایدی کاربرد مثبت دارن و تو چه کانتکستی کاربرد منفی دارن. کانتکست رو من چی ترجمه کنم؟ این کانتکست خیلی مهمه که من یک کلمه فارسی زمینه ای. ما باید ببینیم که بعضی از عقاید هستن که تو زمینه های خاصی مفیدن، تو زمینه های خاص دیگه مضرن، و اونا رو دیگه باید بتونیم بیشتر بیاریم توی بررسی دقیق تری بکنیم که ببینیم مفیده اینا.